آقا چه بلایی سرتون اومده؟ چطور میتونید فراموش کنید؟ اون همون معصوم است که رفت دیدن فرازو به شما خیانت کرد. آقا چرا متوجه حرفام نمیشین؟ چطور همه چی رو فراموش کردین؟ اون مخفیانه میرفت دیدن فراز. امروز بعد دیدنش همه چی یادتون رفت. شما حتی ازش نپرسیدین این همه روز رو کجا رفته بود مونده بود. فکر کنم خودشو به مردن زد که بتونه بره فرازو ببینه. اینجوری میتونست کلی با فراز وقت بگذرونه. آقا باید برای تک تک روزایی که معصومه اینجا نبود ازش سوال بپرسید. ازش میپرسم، هر لحظه رو ازش میپرسم، اما الان نه. یه کار مهمی دارم باید برم. اما آقا کاش واقعا مرده بود. اما اب نداره، من که تیرمو پرت کردم. خدایا امیدوارم تیرم به هدف بخوره. برم ببینم چه خبره. چرا اومدی اینجا؟ اومدم ببرمت پسرم. اما من نمیخوام باهات بیام. چرا؟ اونجا خونه توه. اونجا خونه توه، خونه من نیست. مامان بزرگ دلش تنگ شده، همش میپرسه بلال کی میاد. مامان بزرگ خوب شده. آره، حالا میای بریم؟ آره میام. مامان بزرگو میبینم و برمیگردم. باشه، وسایل تو جمع کن. چرا وسایلمو بیارم؟ گفتم که نمیخوام با اون خدمتکار زندگی کنم. خیلی خوب باشه، بیا بریم. بعداً وسایل تو میبریم. بیا. مامان! بلال جان. بلال پسر قشنگم. مامان تو دوباره برگشتی خونه؟ آره برگشتم پیش تو. میدونی بابا با یه خدمتکار ازدواج کرده. آره. دلت برام تنگ نشده بود؟ نتونستم بیام پیشت پسر قشنگم، چاره ای نداشتم. مامان تو کجا بودی؟ پیش فراز بودم. شما حتی ازش نپرسیدین این همه روز کجا بوده. فکر کنم خودشو به مردن زد که بتونه فرازو ببینه. اینجوری میتونست با فراز کلی وقت بگذرونه. آقا
اون اینجا چی کار میکنه؟ بله، برو پیش مادر بزرگ. نه مامان، من تو رو ول نمی‌کنم برم. میترسم دوباره اسبیشم بری. مادرت دیگه تنهات نمیذاره پسرم. قول میدی؟ قول میدم. من گفتم بیاد. به چه حقی بیاد؟ به عنوان یه دوست بیاد، به عنوان یه غمخوار، به عنوان یه همدرد. من فقط یه مدت با فراز ارتباط داشتم، اما نه اون ارتباطی که تو با حسینا توی قلبت داشتی. حقیقت اینه که اگه فراز نبود من دیگه زنده نبودم. ماشین آتیش گرفت و فراز کسی بود که منو نجات داد. و وقتی تنهام گذاشتی من یه مرده متحرک بودم. فراز کسی بود که منو به زندگی برگردوند. جلوی من وایسادی و داری برام داستان میگی؟ دارم داستان میگم، چون از هیچی نمیترسم. تو قبلا هم منو تنها گذاشتی. آقا احمد، خیلی چیزا هست که باید نشونت بدیم و برات تعریف کنیم. بهتره اینجا جلوی بقیه آبروریزی نکنین و بیاید بریم داخل و آروم حرف بزنیم. تو؟ با کی اومدی؟ بابا منو آورده و مامان من برگشته خدمتکار. انگار یادت رفته من کیم. مراقب حرف زدنت باش. من خدمتکار نیستم، من همسر پدرتم. حواست باشه چی میگی، وگرنه آقا رو صدا میکنم. چی؟ بابا چی کار میکنه؟ مامانم نمیذاره برگردم مدرسه شبانه روزی. واقعا همونطور که پدرت مادرتو از این خونه بیرون کرد تو رو هم بیرون میکنه. یادت باشه. احمد داری کجا میبریش؟ احمد بهم دست نزن. احمد گوش کن. احمد چی شده؟ دیگه تو و پسرم هیچ ارتباطی با هم ندارین. تا وقتی من زندم سرپرست پسرم مادرمه. بهم نزدیک نشو. احمد دنبالمون نیا. کجا میبریش؟ وایسا. چیه؟ رفتی تو فکر؟ فقط من توی این خونه میمونم. من با پدرت میمونم، فهمیدی؟ بابام این کارو نمیکنه. اون مامانمو نمیندازه بیرون. خیلی دیره. بازی از اول شروع شده. به من شک داشتی. از دستم ناراحت شدی و من از خونه بیرون کردی. بعد با حسینا ازدواج کردی. این چه جور وفاداریه؟ ازدواج حسینا با تو از قبل برنامه ریزی شده بود. حسینا، برادرش مراد و مادرش همگی توی انجام این نقشه دست داشتن. نه امکان نداره. تا کی اون قرار زنده بمونه؟ امشب و آخرین شب زندگی بیگم صاحب در نظر بگیر. فردا بعد از نماز جمعه نماز میتو میخونن.
یه چیز دیگه هم هست که باید بهت بگم. در واقع باید ببینیش. الان میام. وایسا. داری کجا میبریش؟ من آزادش کردم. اوه، چرا؟ نکنه تو صاحب این خونه ای؟ همه گناهکارا رو جمع کردی و تو کی هستی که این کارو کنی؟ آقا کجاست؟ الان به آقا میگم. میدونم همینجا تو رو میکشه. الان میرم به آقا میگم. آره برو با آقا بگو. اون تو پذیرایی نشسته. با مالک واقعی این خونه یه جلسه دارن. داستان تو تمومه. یا میشه گفت شخصیتی به اسم حسینا از زندگی احمد و معصومه حذف میشه. کسی رو داری؟ من در کنار معصومه بودم به عنوان دوستش. اما تو کسی رو نداری. چی کار میکنی؟ ببرش داخل. اما بدون که یه روز همه چیز تو از دست میدی. تو یه ثانیه از عرش به فرش میرسی. خواهی دید. خودت خیلی خوب میدونی اگه من مجازات بشم تو هم خلاص نمیشی. پس فکر نکن که به تنهایی همه چی رو گردن میگیرم. مگه مدرک داری ها؟ مدرک هم دارم. تو گوشیمه. گوشیرم قایم کردم. مامان بزرگ همش میترسم بابام دوباره مامانم رو بیرون کنه. نه، اون نمیتونه عزیزم. حق با توه مامان بزرگ. تو خیلی مهربونی. این پرستارو پلیس به خاطر پرونده‌های قدیمیش دستگیر نکرد، بلکه من اونو لو دادم. اگه من این کارو نکرده بودم حسینا تو نقشه‌هاش موفق میشد. چه نقشه هایی؟ حسینا چه ربطی به این قضیه داره؟ حسینا پشت همه این قضایی هست. بهش حقیقتو بگو. بله آقا، حق با ایشونه. حسینا به من پول داد تا با یه دارو مادرتونو بکشم. خدا رو شکر که شانو چشم من تو این خونه بود. به محض اینکه از نیت پلیدش باخبر شدم با فراز رفتیم بیمارستان و دکتر رو تحت فشار گذاشتیم تا بالاخره تونستیم موفق بشیم. خدایی نکرده اگه یکم دیرتر میرسیدن چی؟ حسینا بهت قول آزادی داده آره؟
برای همین حرفی نزدی؟ باید از خودت خجالت بکشی. شماها فرشته نجاتین؟ به خاطر یکم پول به شغل خودتون خیانت میکنین. مردم چطور باور کنن که شماها فرشته نجاتین؟ من میدونم اشتباه بزرگی کردم آقا. لطفا منو ببخشید. تو بخشیده نمیشی. ببرینش. تو داری اشتباه میکنی. تو قول آزادی منو دادی. نمیتونم بذارم برگردی و اینجوری جون بقیه مریضا رو به خطر بندازی. ببرینش. لطفا منو ببخشید. اشتباه کردم. چه بلایی سر تو میاد حسینا؟ حتما اون پرستاره تمام حقیقت رو بهشون میگه. از اول تا آخر داستانو بهشون گفته کسی نمیتونه نجاتت بده. تو هم مثل مراد بقیه عمرتو توی زندان میگذرونی. نه من حسینا. کسی نمیتونه منو بگیره. نمیخوام برم زندان. من نمیرم زندان. واقعا؟ میخوای چی کار کنی؟ پلیس بیرون خونه است. تو رو با خودشون میبرن و من اینجا تا مراقب باشم کسی تو رو نجات نده. حسینا خودش تصمیم میگیره که بخواد چی کار کنه. این زندگی منه. همه چی تحت کنترلمه و حسینا دست بردار نیست. و شانو، من زندگیمو با تصمیمای خودم به اینجا رسوندم. در آینده هم همین کارو میکنم. فهمیدی؟ مگه دیوونه شدی؟ میخوای چی کار کنی؟ دیگه کاری از دستت بر نمیاد. هیچ کاری نمیتونی بکنی. احمد معصومه هیچ وقت بهت خیانت نکرده. تنها عشقش تو هستی. فقط تویی که توی قلبشی. احمد، من فقط یه دوست معمولی بودم براش، اما عشقش فقط تویی. راستشو بخوای وقتی پای عشق وسطه، اون عاشق توه. اما خیلی وقته که تو عشقشو نابود کردی احمد. و یه خرابه هیچ وقت مال کس دیگه ای نمیشه. در مورد دوستی ما هم هر داستانی دو رو داره احمد. رویی که بهت نشون داده شده پر از اشک و سوء تفاهمه. حسینا انقدر شک و تردید علیه معصومه توی ذهن جا داده که تو اشکاشو ندیدی، بیقراریشو ندیدی.
احمد جایی که من به عنوان یه دوست کنارش بودم، تو باید می بودی و آرومش می کردی. اما افسوس تو اونجا نبودی. اگه به عشق من باور داشتی باید اونجا می بودی. معصومه، بس کن احمد. تو به من شک کردی، نه تنها منو زمین زدی بلکه پیوندمونم شکستی. من فکر میکردم اگه کل دنیا علیه من بشن تو هیچ وقت علیه من کاری نمی کنی، همیشه و همیشه کنار من وای میستی. اما تو اون اعتمادو شکستی. به جای اینکه کنار من باشی مقابل من وایسادی، علیه من شدی. عشقت این بود؟ نباید این کارو میکردی مگه نه؟ فکر میکردی که اینجوری بشه؟ معصومه خانم، آقا حسینا رو پشت بومه. خانم سعی نکن بپری. جلو نیا، فکرشم نکن جلو بیای. حسینا، شما اینجا این آقا. احمد تو کاره احمقانه این نکرده، جلوشو بگیر. حسینا کار احمقانه ای نکن. هر چی میخواین بگی، اما حسینا هر کاری بخواد میکنه. من احمق نیستم، فهمیدین؟ فهمیدین؟ فکر کردید چی میشه؟ حسینا دستگیر میشه و تمام عمرش پشت میله های زندون میمونه؟ اینو بدونین، حسینا با اراده خودش اومده و با اراده خودش هم میره. بیگم صاحبه. خب حسینا چی؟ حسینا از پشت بوم پرید پایین. واقعا حیف شد. بیاین ببینین.
چند وقت تو زندانی؟ 1 ماه. چقدر حکم گرفتی؟ بس کن پسرم. حتما خسته شدی. هر وقت خسته شدم میرم. الان دیگه تنها شدم مامان. چی شده؟ معصومه تو رو نبخشیده؟ همه که مثل مادرم بخشنده نیستن. ما زنها فکر میکنیم همسرامون الهه های ما هستن. واسه همین اشتباهاتشون رو توی قلبمون دفن میکنیم و دوباره شروع میکنیم به زندگی. مطمئنم اون تو رو بخشیده. فقط ازت دلخوره. مامان این دلخوری کی تموم میشه؟ چطوری تموم میشه؟ با عشق. برو همسرتو قانع کن. مامان، من خواب نیستم، بیدارم. تو بیداری عزیزم؟ آره مامان، برام یه داستان بگو. باشه، برات قصه یه شاهزاده و یه شاه دختر تعریف میکنم. یه شاهزاده‌ای بود که یه شاه دختر خوشگل داشت. شاهزاده عاشق شاه دختر بود. بعد یه روز یه جادوگر اومد. اون جادوگر میخواست شاهزاده و شاه دختر از هم جدا کنه. اما شاه دختر اون جادوگر رو کشت. و به این شکل این جادوگر این شکلی مرد. مثل یه خدمتکار. آره، مثل یه خدمتکار.